سلام دوست من، برو بریم با هم یه شیرینی راحت و آموزش ببینیم. خب ما برای این شیرینی 100 گرم روغن جامد خوراکی، 100 گرم کره گیاهی رو با هم مخلوط میکنیم. به علاوه 125 گرم پودر شکر با همزن میزنیم تا کاملا یک دست بشه و کره و روغن با پودر شکر حل بشه. بعد تخم مرغتون رو ماهرانه میشکنید و به موادتون اضافه میکنید و هم میزنید. خب اینجا یه ذره پوست تخم مرغم وارد موادمون شد که برمیداریم و شروع میکنیم با همزن زدن تا تخم مرغ کاملا داخل این مواد حل بشه و اثر و آثاری ازش نباشه. بعد نیم کیلو آرد داریم، به علاوه یک چهارم قاشق چای خوری وانیل هم که به مواد رو اضافه کردیم و با همزن میزنیم. حالا آرد کم کم میریزیم تا جایی که یه خمیر لطیفی به دست بیاد و زمانی توی دستتون گرد میکنید از هم نپاشه. خب دوستان عزیز، اگه تا اینجا ویدیو راضی بودید لایک و سابسکرایب رو فراموش نکن، زنگوله رو هم بزن که آموزش های بعدی هم اولین نفری باشی که ببینی. خب حالا آرد کم کم میریزیم و تا به اون خمیری که میخوایم برسیم. این شیرینی گل نرگسه، یک شیرینی مربایی خیلی خوشمزه که راحت تهیه میشه. من روغن جامدم و روغن لادن استفاده کردم و از کره گیاهی سوپر طلایی استفاده کردم. خب حالا کم کم ما خمیر آرد اضافه میکنیم. یه همچین خمیر باید به دست بیاد، به دستتون نچسبه. هر زمانی خمیر ظرف و تمیز کرد یعنی خمیر آماده. حالا خمیر روی وردنه باز میکنیم، آستیناتون هم بزنید بالا که توی دستباتون نباشه. بعد این خمیر رو باید به اندازه باز کنیم، نه نازک باشه نه ضخیم. یکم آردم به وردنمون میزنیم که نچسبه. بعد یه قالب 5 پر ستاره شکل داریم که باش این شیرینی رو باید قالب بزنیم. خب این شیرینی برای عید و ایام جشن خیلی عالیه. ببینید من اینجا 2 سایز قالب ستاره ای رو دارم. اول با قالب بزرگ قالب میزنم، بعد داخل سینی فر قرارش میدم. حالا میریم با اون سایز کوچکتری هم قالب بزنیم. قالبمون 5 پر ستاره شکله. حالا با این سایز کوچیکی هم قالب میزنم. بعد اینو باید مربای مارمالاد سیب و داخل کیسه بریزیم، یکم مارمالاد روی این شیرینی بریزیم و این 5 پرش رو به طرف بالا جمع کنیم به شکل یه کاسه‌ای در بیاد. حالا باید روی سطح شیرینی اونو زرده تخم مرغ و زعفرون رو که با هم مخلوط کردیم بزنیم. خب ببینید اینجوری میزنیم با قلمو. بعد این کاسمون رو قرار میدیم روی شیرینی و اطرافش هم زرده و زعفرون میزنیم. حالا یه مقدار پودر پسته دوست داشتیم میپاشیم، میریم میذاریم داخل فر با حرارت 175 درجه به مدت 10 دقیقه بپزه. امیدوارم که آموزش های من رو دوست داشته باشین و همراه من باشید و از آموزش ها استفاده کنید. خب حالا شیرینی که پخته شد از فر میاریم بیرون و داخل یه ظرفی که میخوایم سرو کنیم میچینیم و با یه نایلون روش رو میکشیم که شیرینیمون نرم بمونه. خب اگه تا اینجا ویدیو راضی بودی لایک و سابسکرایب رو فراموش نکن، زنگوله رو بزن، همراه من باش، همیشه آموزش های منو دنبال کن. خوشحال میشین.